سلام بچه ها، خوبین؟ دلم براتون تنگ شده بود. مدتیه که نتونستم بیام اینجا ویدیو بگیرم براتون. راستش این روزا همه چی عجیب بود، حالا نه فقط اخبار و اینا، تو ذهن و توی قلبم جنگ، خبرهای سنگین، بی‌ثباتی، همه چی باعث شده بود که مغزم انگار قفل کنه. شاید براتون پیش اومده وقتی اتفاق بزرگی میفته آدم میمونه که مثلا الان من چی کار کنم، واقعا الان ویدیو ساختن چه معنی داره. ولی امروز میخوام دقیقاً راجع به همین لحظه ها حرف بزنم، اون لحظه که ذهن آدم مشغوله، حواسش اصلا جمع نیست و نمیدونه چجوری برگرده به حالت طبیعی. اسمشو میذارم مثلا بازگشت به خود و اینا. و تو این ویدیو میخوام بیام چند تا راهکار ساده‌ای که ولی موثره رو باهاتون به اشتراک بذارم که به من کمک میکنن که دوباره به خودم برگردم، از این فکر و اینا درام. اول همه یه چیز خیلی مهمه و اون اینه که بدونین احساس بد داشتن تو این لحظه ها طبیعیه. قرار نیست که تو همیشه مثبت و مفید و پر انرژی باشی. دنیا همیشه آروم نیست، همه چی هم تو دست ما نیست و ما انسانیم. خب پس اولین قدم برای برگشتن به حالت نرمال اینه که با خودت مهربون باشی. بعضی روزا من فقط همجوری با خودم میگم که امروز ذهنم سنگینه و این طبیعیه. همین جمله ساده میتونه ذهن آدم رو یکم آروم کنه. حالا بریم سراغ این چند کاری که میتونه کمک کنه. اولیش نوشتن بدون اینکه مثلا آدم خودشو سانسور کنه و اینا. من توی این موقع معمولا یه دفتر ور میدارم و هرچی تو ذهنمه مینویسم. نگرانیات، ترس، خستگی، حتی بی‌حوصلگی. مثلا نمیخوام قشنگ بنویسم، فقط میخوام بنویسم. همین نوشتن ساده باعث میشه که حجم زیادی از اون آشفتگی و اینا از ذهنم درآد. دومی هر نوع اکتیویتیه ولی ساده ترینش میتونه پیاده روی بدون هدف باشه. یعنی هدف نه ورزش کردن نه رسیدن به جایی، فقط خود راه رفتنه. مثلا توجه کنی به صداها، نور، بو، حرکت بدن، همه اینا. گاهی دور زدن تا سر کوچه و برگشتن باعث میشه که مثلا احساس کنم که پاهام روی زمینه و همش تو سرم نیستم و تو فکر کردن و اینا نیستم. بعدی قطع کردن ارتباط با اخبار شبکه‌های اجتماعیه. الان واقعا یه 2 هفته گذشته من شخصا نتونستم مثلا سرمو از موبایل و اینا درارم. فقط لحظه هر لحظه داشتم خبرها و اینا رو چک می‌کردم. ولی واقعا دنبال کردن بیوقفه اخبار نه تنها کمک میکنه به آدم بلکه اضطرابو بیشتر میکنه. در نتیجه یکی از کارهایی که معمولا تو اینجور موقع میکنم اینه که برای خودم یه قانون میذارم و اونم اینه که اخبار رو مثلا فقط 2 بار تو روز چک کنم، اونم از یه منبع مشخص. ترجیحاً جایی نباشه که کامنت و این چیزا زیرش باشه، یعنی فقط سورس خبر باشه. اینجوری هم آدم اخبار مهم و اینا رو میتونه دنبال کنه ولی در عین حالم خیلی غرق تو خبر نمیشه. خبرهایی که ممکنه سورساشون بعد یه مدت تکذیب شه و اینا، و کمک میکنه که آدم بتونه ذهنش رو آروم کنه. چیز بعدی نفس عمیق کشیدن و مدیتیشن کوتاهه. حتی اگه اهل مدیتیشن هم نباشی مشکلی نیست. تنها چیزش اینه که آدم فقط بشینه، چشاشو ببنده و 5-6 تا نفس عمیق بکشه و تو هر بازدم تصور کنی که یه لایه از استرس از بدنش خارج میشه و این چند دقیقه میتونه خیلی موثر باشه. میخوام یه چیزی راجع به همین نفس کشیدن بگم. مثلا شده یه لحظه‌ای که مثلا میرین زیر دوش آب گرم، یه نفس عمیق میکشین، یه احساس آرامشی میاد توتون. یا مثلا دیدین توی جایی که چیز استرسا باشه و اینا یهو تون نفس میکشین و اینا. این ریت نفس کشیدن در واقع یه راهیه برای بدن
که خودشو آماده کنه برای تو اون شرایط. حالا اون شرایط چه آرامشه، چه خطر، اینا بدن با این رگولیت کردن تنفس یا مثلا شدید کردن شما رو آماده میکنه که چجوری با اون شرایط کنار بیاین. مثلا اگه خطریه باید ازش دوری کنید، سعی میکنه نفس کشیدن سریع باشه که بهتون اون اکسیژن رو برسونه که بتونین مثلا فرار کنید. حالا این برای تو شرایط عادیه، ولی با استرسای روزمره و اینا گاهی وقتا این که ما نمیتونیم درست نفس بکشیم میتونه استرس و اینامون رو بدتر کنه. حالا شما اگه نفس کشیدنتون رو کنترل کنین میتونه روی فیزیولوژی بدنتون هم اثر بذاره. یکی از چیزایی که من تمرین کردم یه دونه اپی هست، حالا سعی می‌کنم این زیر لینک بکنم، حالا من یه دستگاهی هم براش دارم، اسم اپ هارت مته و حالا این دستگاه که هست یه ضربان قلب رو میسنجه، حالا به گوش آدم میتونه وصل کنه و این اپ کاری که میکنه اینه که بهت میگه که نفس بکشی، یعنی یه ایندیکیتور داره که بهت نشون میده با دم و بازدم انجام بدی، ولی کاری که میکنه در واقع اون دم و بازدم رو تنظیم میکنه با این ضربان قلبت، یعنی داره دیتای قلبتو میخونه و نفس کشیدنتو سینک میکنه به ضربان قلبت. توی این حالا تحقیقایی که انجام دادن این کلن باعث میشه که آدم خیلی آرامش بگیره. حالا میتونم بیشتر راجبش حرف بزنم، ولی حالا حتی لازم نیست این دستگاه رو داشته باشین، این اپ رو اگه بریزین ضربان میتونه با این دوربین موبایلتون و از روی انگشتتون تشخیص بده و همون کار رو انجام بده و کلا من امتحانش کردم، خیلی کمک میکنه بهم که اینجوری آرامش بگیرم و اون استرس لحظه‌ای ازم دور شه. حتما ترایش کنین. حالا میتونم بعداً راجع به همین نفس کشیدن و مدیتیشن و اینکه چه جوری میتونه روتون اثر بذاره و آرومتون کنه رو تو زمانایی که کنترل از دست آدم خارجه و عاملای بیرونی هست برای استرسایی، میتونم بعداً راجبش بیشتر ویدیو بگیرم. و آخری هم حرف زدن با یه آدمی که بهش اعتماد دارین و اینا. کلا هدفش هم این نیست که مثلا آدم دنبال راه حل باشه، در واقع هدف اینه که شنیده بشه. میتونین با یه دوست و آشنا حرف بزنین و بدون قضاوت و اینا. هدف اینه که فقط ذهنتون رو خالی کنین و اینا. در آخر هم در نظر بگیرین که پروداکتیویتی و بهره‌وری تو این روزهای سخت یه مفهوم و تعریف دیگه داره. وقتی دنیا اینجوری سنگین میشه و اینا، حتی اگه تونستین یه کار کوچیک انجام بدین، مثل یه ویدیو ببینین، چای بخورین، اتاقتون رو مرتب کنین، همین میتونه بهره‌وری باشه و تو اون لحظه فقط حفظ سلامت روانتون مهمه، نه اینکه یه لیست بلند بالا از کارهایی که باید انجام بدین و از لیستتون چک کنین. در آخر هم اینایی که گفتم در واقع رسیپی نسخه قطعی نیست، یه جوری خواستم تجربه‌های خودم رو باهاتون به اشتراک بذارم و اینم میخوام بدونید که اگه تو این لحظه حس سنگینی و ناراحتی و اینا دارین تنها نیستین، منم باهاتونم تو همین مسیر، خیلی های دیگه همون هستیم و فقط بدونین که شما هم یه راهی هست برای برگشت به خودتون. حالا بهم بگین آیا شما تو این شرایط و اینا بر خودتون راهی دارین که آروم کنه خودتون رو؟ تو این کامنت ها بنویسین، شاید به درد یکی دیگه که میخونه بخوره و اینا. حالا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین و برای دوستاتون بفرستین که اونا هم ببینن، اگه کمکی میکرد براتون. تا ویدیو بعدی میبینمتون. خداحافظ.